درود بیکران بر شما دوستان ارجمند روز و روزگار بر شما خوش خورم در این برنامه از مجموعه شرقسه ها با دو داستان نوروزی بر اساس شاهنامه فردوسی در خدمت شما هستم داستان اول با نام جمشید و چگونگی پیدایش نوروز داستان دوم باربد در جشن نوروزی خسروپرویز جمشی در شاهنامه فردی فرهمنده که با پادشاهی او دوران تمدن شروع میشه مثل شهرنشینی، ساختن ابزار جنگ، تهیه جامعه و ریسیدن نخ و بافتن و دوختن و شستن، ایجاد طبقات اجتماعی، ساختمانسازی و خشتزنی زنی، برآوردن گوهر و آراستن زندگی مردم، برآوردن بویهای خوش، ساختن کشتی و دریانوردی، جمشید همه جا را آباد کرد دیگر درد و غم و مرض نبود جمشید دستور داد تختی ساختن آراسته به جواهرات بسیار روز اول فروردین به تخت نشست و اون روز رو روز نو خواند مردم خیره از فر و شکوه او دور او جمع شدند و جشن گرفتند چو گیتی سر آمد بران دیو بند جهان را همه پند او سود مند گران مایه جمشید فرزند او کمر بست یک دل پر از پند او بر آمد بران تخت فرخ پدر به رسم کیان بر سرش تاج زر کمر بست با فر شهی جهان گشت سر تا سرو را رهی منم گفت با فره ایزدی همم شهریاری همم موبدی بدان را بد دست کوتاه کنم روان را سوی روشنی ره کنم نخست آلت جنگ را دست برده در نام جستن به گردان سپرده به فر کی نرم کرد آهنا چه خود و زره کرد و چون جوشنا دگر پنجه اندیشه جامه کرد که پوشند هنگام ننگ نبرد بیا شان رشتن و تافتن بتارن درون پود را بافتن چو شد بافته شستن و دوختن گرفتند از او یک سر آموختن چو این کرده شد ساز دیگر نهاد زمانه به دو شاد و او نیز شاد زهر پیشه انجمن گرد کرد بدین درون نیز پنجاه خرد گروهی که کاتوزیان خانیش به رسم پرستندگان دانیش جدا کردشان از میان گروه پرستنده را جایگه کرد کو بدین اندرون سال پنجاه نیز بخورد و بورزید و بخشید چیز بفرمود پس دیو ناپاک را به آبنده را آمیختن خاک را به سنگ و به گچ دیو دیوار کرد به خشت از برش هندسی کار کرد چو گرماوه و کاخهای بلند چو ایوان که باشد پناه از گزند زخارا گوهر جوز یک روزگار همی کرد از او روشنی خواستار به دست آمدش چند گونه گوهر چه یاقوت و بیجاده و سیم و زر دگر بوی های خوش آورد باز که دارند مردم به بویش نیاز پزشکی و درمان هر دردمند در تندرستی و راه گزند گذر کرد از آن پس به کشتی براب ز کشور به کشور گرفتی شتاب چون این سال پنجه برنجید نیز ندید از هنر برخرد بسته چیز همه کردنی ها چا آمد به جای ز جای مهی بر آورد پای به فر کیانی یکی تخت ساخت چه مای بدو گوهر اندر نشاخته نشسته بران تخت جمشید کی به چنگ خسروی جام می جهان انجمن شد بر تخت اوی شگفتی فرو ماند از بخت اوی به جمشید و حرف شاندند مران روز را روز نو خواندند سر سال نو هرمز فرودین برا سودی از رنج تن دل زکین بزرگان به شادی بیا راستند می و جام و رامشگران خواستند چون این جشن فرخ از آن روزگار به ما ماند از آن خسروان یادگار باربد بعد ناماورترین موسیقیدان و شاعر و خواننده در زمان خسرو پرویزه. هنوز هم میراث او در نامهای گوشه های دستگاه های موسیقی ایرانی امروزی بر جای مونده. بار بعد چون شنید که خسرو پرویز در یاری رامشگران و نوازندگان میکوشه خواست خودش رو به بارگاه پرویز برسونه ولی سرکش یا سرکش رامشگر خاص پرویز سالار بار و رئیس رامشگران هر اقدامی میکرد که بار بعد پاش به درگاه نرسه سرانجام در روز نوروز و جشن نوروزی پادشاه باربد به کمک باغبانی خودش رو به جشنگاه رسوند و لباس سبز بتن کرد و بالای درخت سروی پنهان شد و با رسوندن نقمه های خودش به گوش شاه او رو شیفته و مسهور آواز و ساز و نوای خود کرد همی هر زمان شاه برتر گذشت چو شد سال شاهیش بر بیست و هشت کسی را نشد بر درش کار بد ز درگاه آگاه شد بار بد بدو گفت هر کس که شاه جهان گزیده است رامشگری در نهان اگر با تو او را برابر کند تو را بر سر سر کشف سر کند چو بشنید مردان بجوشید و وگرچه نبودش به چیزی نیاز ز کشور بشد تا به درگاه شاه همی کرد رامشگران را نگاه چوبش نیز سرکش دلش تیره شد به زخم سرودن در او خیره شد بیامد آمد به نزدیک سالار بار درم کرد و دینار چندی دین نسار به دو گفت رامشگری بردر است که از من به سال و هنر برتر است نباید که در پیش خسرو شود که ما که نگشتیم و او نو شود ز سرکش چو بشنید دربان شاه ز رامشگر ساده بربست راه چو رفتی به نزدیک او بار بد همش کار بد بود و هم بار بد ندادی ورا بار سالار بار ننیزش بودی مردمی خواستار چون امید برگشت زان بارگاه ابا بربت آمد سوی باغ شاه کجا باغبان بود مردوی نام شد از دیدنش بار بد شاد کام بدان باغ رفتی به نوروز شاخ دو هفته ببودی بدان جشنگاه سبک باربد نزد مردو شد همان روز با مرد همبوی شد چون این گفت با باغ بان باربد که گویی تو جانی و من کال بد کنون آرزو خواهم از تو یکی کجا هست نزدی تو اندکی چو آید بدین باغ شاه جهان مرا راه ده تا ببینم نهان که تا چون بود شاه را جشنگاه ببینم نهفته یکی روی شاه بدو گفت مردوی کی دون کنم ز مغز تو اندیشه بیرون کنم چو خسرو همی خواست کاید به باغ دل میزبان شد چو روشن چراغ بر باربد شد بگفت آن شاخ همی رفت خواهد بدان جشنگاه همه جامعه را بار سبز کرد همان بربت و رود ننگ و نبرد بشد تا به جایی که خسرو شدی بهاران نشستنگهی نو شدی یکی سرو بود سبز و برگشن و را شاخ چون رزمگاه پشن بران صرف شد بر بتن در کنار زمانی همی بود تا شهریار از زیوان بی آمد بدان جشنگاه بیاراست آراز پالیز گر جای شاه بی آمد پری چهرهی منگسار یکی جام بر کف بر شهریار جهاندار بستد ز کودک نبید بلور از می سرخ شد ناپدید بدانگه که خورشید برگشت زرد همی بود تا گشت شب لاش ورد زننده بران سرو برداشت رود همان ساخته پهلوانی سرود یکی نغز دستان بزد بر درخت که از آن خیره شد مرد بیدار بخت سرودی به آواز خوش برکشید که اکنون تو خانیش داد آفرید بماندن یک مجلس در شگفت همی هر کسی رای دیگر گرفت بدان نام بفرمود شاه که جویند سر تا سران جشنگاه فراوان بجستند و باز آمدند به نزدیک خسرو فراز آمدند جهان دیده آنگه رهن در گرفت که از بخت شاه این نباشد شگفت که گردد گل سبز را مشکرش که جاوید بادا سر و افسرش بیاورد جامی دگر میگسار چه از خوب رخ بستدان شهریار زننده دگرگون بیا راست رود براورد ناگاه دیگر سرود که پیکار گردش همی خواندند چون این نام زاواز او راندند چون رامشی گفت و سرو شنید به آواز او جام می در کشید بفرمود که این را به جا آورید همه باغ یک سر به پای آورید بجستند بسیار هر سوی باغ بردن زیر درختان چراغ ندیدند چیزی جز از بید و سرو خرامان به زیر گلند در تزر شهنشاه پس جام دیگر بخواست بر آواز آن سر برآورد راست برآمد آمد دگر باره بانگ سرود همان ساخته کرده آواز رود همی سبز در سبز خانی کنون بر این گونه سازند مکر و فسون چو بشنید پرویز بر پای خواست به آواز او بر یکی جام خواست که بودن در آن جام یک من نبید به یک دمه روشن اندر کشید چون این گفت که گر فرشته بودی ز مشک و ز انبر سرشته بودی وگر دیو بودی نگفتی سرود همان نیز نشناختی زخم رود بجویی در باغ تا این کجاست همه باغ و گلشن چپ و دست راست دهان و برش پرز گوهر کنم بر این رود سازانش مهتر کنم چو بشنید رامشگر آواز اوی همان خوب گفتار دمساز اوی فرود آمد از شاخ سرو صحی سهی همی رفت با رامش و فرهی فر بیامد بمالید بر خاک روی بدو گفت خسرو چه مردی بگوی بدو گفت شاه یکی بنده ام به آواز تو در جهان زنده ام سراسر بگفت آنچ رفت از بنه که بودن در آن یک دل و یک تنه به دیدار او شاد شد شهریار به سان گلستان به ماه بهار به سرکش چنین گفت کی بد هنر تو چون هنزلی بار بد چون شکر چرا دور کردی تو او راز من دریغ آمدد او در این انجمن به آواز او شاد می درکشیده همان جام یاقوت بر سر کشید بر این گونه تا سر سوی خواب کرد دهانش پر از در خوشاب کرد به بود بار بد شاه رامشگران یکی نامداری شد از مهتران سرامت کنون قصه بار بد مبادا که باشد تو را یا بد زمو بد بدین گونه داریم یاد هم از گفت آن پیر دهقان نژاد دلت شاد مانه بهار تنازاد از گردش روزگار همه روزگاراند نوروز باد ابا فر با و پیروز باد